برای درکاین که چرا فرانسا در سال 1780 و نه منفجر شد باید از خیابانهای سنگفرش پاریس فاصله بگیریم و 19 کیلومتر به سمت جنوب غربی به سالنهای طلایی کاخ ورسای سفر کنیم. در آنجا زیر لوسترهای کریستال و احاطه شده با هکتارها باغ هندسی لوی شانزد هم زندگی میکرد. پادشاهی که ذاتاً بدجنس نبود اما از یک گسست مهلک با واقعیت زمان خود رنج میبرد. فرانسا و قدرتمندترین ملت اروپا بود. غولی با 26 میلیون نفر جمعیت اما ساختار اجتماعی آن فصیلی از گذشته بود. به اصطلاح رجیم که هن جمعیت رابسه طبقه تقسیم میکرد. طبقه اول روحانیت، طبقه دوم اشرافیت و طبقه سوم همه افراد دیگر از ثروتمندترین بانکداران گرفته تا فقیرترین دهقانان. تراجدی در این بود که دو طبقه اول بخش اعظم زمین را در اختیار داشتند و مالیات نمی پرداختند، در حالی که طبقه سوم بار مالی کامل یک ملت در آستانه ورشکستگی را به دوش میکشید. لایق کنید، سابسکرایب کنید و به اشتراک بگذارید. شروع میکنیم. وضعیت اقتصادی نامید کننده بود. فرانسا ثروت زیادی را صرف ارسال سرباز و کشتی برای حمایت از انقلاب آمریکا کرده بود. یک کنایه تاریخی زیرا لوی 16 با کمک به آمریکایی ها برای رهایی از یک پادشاه ایده های آزادی و برابری را در ارتش خود کاشت که به زودی علی خودش به کار گرفته شد. به اینها یک رشته بلایای طبیعی بی سابقه نیز اضافه شد. زمستان های اواخر ده 1780 خشنترین زمستان های قرن بودند. رود سن یخزد، آسیاب های آرد از کار افتادند و محصولات گندم توسط تگرگه های عظیم از بین رفتند. قیمت نان غذای اصلی که 80% فرانسوی ها به آن وابسته بودند. به حدی بالا رفت که یک کارگر برای تأمین غذای خانوادهاش برای یک هفته نیاز به صرف دستم زد یک ماه کامل داشت. در همین حال در ورسای ضیافت هایی با صدها نوع غذا برگزار می شد. در این فضای نامیدی ملکه ماری انتوانت ظهور کرد. این ملکه با اصالت اتریشی و معروف به مادام کسری بودجه هدف کامل نفرت عمومی شد. اگرچه بسیاری از جذباتی که درباره او پخش میشد اغراق یا دروغهای وحشتناکی بودند، اما سبق زندگی او نماد تکبر سلطنت بود. آن حکایت معروف که وقتی به او اطلاع داده شد مردم نان ندارند پاس خداد بگذارید که یک بخورند یا بریوش تقریبا مطمئنا یک افسانه است، اما کاملا مناقض کننده در کی است که مردم از حاکمان خود داشتند. موجوداتی از دنیای دیگر که معنی کلمه گرسنگی را نمی فهمیدند. ایده های روشنگری که توسط متفکرانی مانند ولتر و روسو ترویج می شد شروع به نفوذ از سالنهای ادبی به میخانوها کرد. مردم دیگر نمی بزیر فتند که پادشاه با حق الهی حکومت کند. آنها شروع کردند به پرسیدن اینکو چرا شایستگی و عقل نمیتوانند سرنوشت فرانسا را هدایت کنند. در سال 1788 دولت فرانسا اعلام و رشکستگی کرد. وزرای دارایی لوی 16 نامیدانو تلاش کردند تا سیستم را اصلاح کنند تا اشراف مالیات بپردازند، اما اشراف با قاطعیت امتناع کردند و از امتیازات خود با چنگ و دندان محافظت کردند. پادشاه بدون هیچ راه دیگری مجبور به فراخوانی مجمع عمومی ایالتها شد. یک مجمع نمایندگی که 175 سال بود تشکیل نشده بود. این بزرگترین اشتباه محاسباتی زندگی او بود. طبقه حسوم به رهبری وکلای باهوش و برجواهای جاه طلب به جلسه آمدند نه برای درخواست کمک بلکه برای طلب قانون اساسی. سیستم رایگیری مجمع عمومی ایالتها یک تله بود. هر طبقه فقط یک رای داشت. این بدان معنی بود که روحانیت و اشراف همیشه با هم رای میدادند، دو در مقابل یک، تا هرگونه اصلاحات طبقه حسوم را مسدود کنند. با وجود اینکه طبقه اخیر 98% جمعیت را تشکیل میداد. تنش در جوین 1780 و نه منفجر شد، زمانی که نمایندگان مردم که از نادیده گرفته شدن خسته شده بودند خود را مجمع ملی اعلام کردند. هنگامی که پادشاه سعی کرد سالن جلسات آنها را ببندد، نمایندگان به یک زمین تنیس نزدیک منتقل شدند و سوگند یاد کردند که تا زمانی که یک قانون اساسی به فرانسا ندهند متفرق نشوند. این سوگند زمین تنیس بود. اولین اقدام رسمی شورش لوی 16 مردد و تحت فشار دربار مرتکب دومین اشتباه مهلک شد او جاک نکر. وزیر دارایی خود را که تنها کسی بود که مردم به او اعتماد داشتند اخراج کرد و شروع به جمع آوری نیروهای خارجی در اطراف پاریس کرد. ترس مانند آتش در خیابانهای پایتخت پیچید.
شهرندان متقاعد شده بودند که پادشاه قصد یک قتل و آن برای انحلال مجمع را دارد. برای دفاع از خود به باروت نیاز داشتند. در 14 ژوئیه 1789 جمعیتی خشمگین چشم خود را به یک قلعه و قرون وسطایی قدیمی که به عنوان زندان و زرادخانه عمل میکرد دختند. نمادی از قدرت مطلق پادشاه باستیل آنچه به عنوان یک اعتراض برای غزا شروع شد. به تولد یک ملت تبدیل شد و تخت کریستالی ورسای برای همیشه زیر وزن اراده و مردمی که دیگر زنجیر را نمی پذیرفتند شروع به ترک خوردن کرد. 14 ژوئیه 1789 فقط یک روز شورش نبود بلکه روزی بود که مفهوم حاکمیت برای همیشه دست به دست شد. در پاریس فضا برقی و مملو از پارانویا بود. اخراج نکر و حضور هنگهای مزدوران خارجی که شهر را احاطه کرده بودند. پاریسی ها را متقاعد کرده بود که یک قتل عام قریب الوقوع است. جمعیت قبلا بیمارستان انوالید را غارت کرده و هزاران تفنگ سر پر بهی دست آورده بودند اما باروت نداشتند. باروت در باستیل بود، یک قلعه باشکوه با دیوارهای به ارتفاع 30 متر که بر محله سن آنتوان مسلط بود. برای مردم باستیل فقط یک زندان نبود بلکه نماد فیزیکی استبداد بود، مکانی که طبق افسانه ها. پادشاه میتوانست با یک دستور کتبی ساده هر کسی را برای مدت نامحدود در آن زندانی کند. حمله آشفته و خونین بود. فرماندار قلعه مارکیز دولونی سعی کرد مذاکره کند اما بیسبری و بیاعتمادی جمعیت به تیراندازی وحشیانهای منجر شد. در پایان روز باستیل سقوط کرد. لونی سربرید شد و سرش که بر روی یک نیزه نصب شده بود. در خیابانها به نمایش درآمد. پیشبینی وحشتناکی از خشونتی که در پیش بود. هنگامی که خبر به ورسای رسید لوی 16 از یکی از درباریانش پرسید آیا این یک شورش است که دو لاروشفوکو با معروف ترین جمله آن دوران پاسخ داد نه آقا این یک انقلاب است. از آن لحظه به بعد پادشاه کنترل پاریس را از دست داد. پرچم سهرنگ آبی و قرمز برای پاریس، سفید برای سلطنت به نشان گارد ملی جدیدی تبدیل شد که توسط قهرمان جنگ امریکا مارکیز دو لافایت رهبری میں شد. در حالی که پاریس جشن میں گرفت بقیه فرانسا تسلیم ترس بزرگ شدند. در روستاها شایعاتی مبنی بر این که اشراف دستوهای ازراهزنان را برای سوزاندن محصولات و مجازات دهقانان استخدام کردهاند پخش شد. پاسخ انفجاری از خشم روستایی بود. دهقانان به قلعه‌های اربابان خود حمله کردند، نه تنها برای غارت آنها بلکه برای از بین بردن اسنادی که بدهی‌های فئودالی و تعهدات بندگی در آنها ثبت شده بود. برای آرام کردن این آتش مجمع ملی در شب چهارم اور تصمیمی تاریخی گرفت لغو کامل سیستم فئودالی. در یک شب امتیازات کرنها از بین رفت. اشراف حقوق شکار دادگاه‌های اربابی و مافیت‌های مالیاتی خود را از دست دادند. فرانسا از مجموعه‌های از رعایا به ملتی از شهروندان تبدیل شد. اوج این بخش پیشنویس اعلامی حقوق بشر و شهروند است که در بیست و ششم اوت تصویب شد. این سند که از ایده های روشنگری الهام گرفته شده بود اعلام کرد که انسانها آزاد به دنیا می آیند و در حقوق برابر می مانند. این یک زلزله سیاسی بود. قانون دیگر اراده پادشاه نبود بلکه بیان اراده عمومی بود. با این حال در حالی که نمایندگان در مورد آزادی انتزاعی بحث می کردند زنان پاریس با واقعیتی بسیار خشنتر روبرو بودند. فرزندانشان همچنان از گرسنگی می مردند. لوی 16 هم در یک عمل مقاومت منفعل از امضای احکام مجمع خودداری می کرد. تنش در اکتبر به اوج خود رسید. جمعیتی متشکل از هزاران زن مسلح به نیزه و چاقوی قصابی زیر باران به سمت ورسای راهپیمایی کردند و فریاد نان سر دادند. این یک رویداد بی سابقه بود. فقیرترین زنان پایتخت پادشاه را در کاخ خودش به چالش کشیدند. آنها خانواده سلطنتی را مجبور کردند که ورسای را برای همیشه ترک کنند و به کاخ تویلری در پاریس نقل مکان کنند، جایی که تحت نظارت دائمی مردم قرار می گرفتند. نانوا زن و پسر نانوا همانطور که مسخر حامز پادشاه ملک و ولی عهد را می نامیدند اکنون عملا زندانیان مردم خود بودند. انقلاب در فاز اول خود پیروز شده بود اما تعادل بین سلطنت و ملت جدید به اندازه کریستال شکننده بود. در سال 1791 انقلاب فرانسا در یوک دوراهی خطرناک قرار داشت. لوی 16 هم اگرچه رسما پادشاه باقی مانده بود
در وضعیت بازداشت خانگی در کاخ تویلری زندگی میکرد در قلب پاریسی کا با چشمان سوزن اور زیر نظر داشت مجمع ملی در حال کاربر روی یک قانون اساسی بود کا اختیارات او را محدود میکرد و کلیسای کاتولیک تحت کنترل دولت قرار گرفته بود کہ در پادشاہ مذہبی یک درگیری اخلاقی عمیق ایجاد کرد تحت فشار همسر شماری انتوانت و مشاورانی کا به او اطمینان میدادند قدرت های اروپایی در صورت فرار به او کمک خواهند کرد پادشاہ تصمیمی گرفت کا سرنوشت اور رقم زد فرار در شب 20 جوین خانوادو سلطنتی با لباس مبدل خدمه در یک کالسکا مجلل از تویلری فرار کردند با هدف رسیدن به قلعه منتمدی نزدیک مرز با هلند اتریش با این حال این طرح یک فاجعه لوجستیکی بود اکندی کالسکا و شناسائی چہرہ پادشاہ توسط یک مدیر پست در سنت منحولد کہ چہرہ مسافر رابا تمثال حق شدہ بر روی یک اسکناس 50 پوندی مقایسو کرد منجر به دستگیری او در شہر وارن شد بازگشت به پاریس یک رہپیمائی تشیع جنازہ برائے سلطنت بود ہزاران شہروند عبور کلسکا را در سکوتی گورستانی تماشا کردند در حالی کا مردان کلاہائے خود را به نشانہ تحقیر برسر گذاشت ہو بودند فرار به وارن اسطورہ پادشاہ به عنوان پدر محافظ را از بین برد برائے مردم لوی شانزد ہم اکنون یک خائن بود که سعی داشت به دشمنان فرانسا با پیوندتا رایای خود را قتل عام کند در حالی کا بیاعتمادی به تاج و تخت رشد میکرد شبه جنگ شروع به نمایان شدن در افق کرد سلطنت های اتریش و پروس باترس از اینکو ویروس انقلابی در قلم روهای خود گسترش یابد اعلامی پیلنیت زرا صادر کردند و هشدار دادند که اگر امنیت لوی 16 هم تضمین نشود مداخلہ نظامی خواهند کرد انقلابیون فرانسا به رهبری جناح جیروندن به جای ترس جنگ را فرصتی برای تثبیت انقلاب و صادر کردن ایدهال های آزادی خود در سراسر اروپا دیدند فرانسه در آوریل 1792 به اتریش اعلام جنگ کرد اما اولین درگیری ها فاجعه بار بودند ارتش فرانسه بینظم و فاقد افسران با تجربه که بسیاری از آنها اشراف مهاجرت کرده بودند شکست پشت شکست متحمل شد تنش در پاریس به نقطه جوش رسید زمانی که دوک برانزویک فرمانده نیروهای متفقین پروس اعلامی های صادر کرد و تهدید به نابودی کامل پاریس کرد اگر کوچکترین آسیبی به خانواده سلطنتی وارد شد این پیام تأثیری مخالف آنچه مورد نظر بود داشت این اثبات نهایی برای پاریسی ها بود که پادشاه با مهاجمان همدست است در دهم اوت 1792 توده های مردمی پاریس معروف به سانکولوت ها به این دلیل نامیده میشدند که شلوارک های ابریشمی کوتاه اشراف را نمی پوشیدند همراه با گردان های داو طلب از مارسی به کاخ تویلری حمله کردند این یک قتل عام خونین بود که گارد سوئیس پادشاه عملا در آن نابود شد سقوط تویلری پایان سلطنت مشروطه را رقم زد پادشاه از وظایف خود تعلیق و در برج معبد زندانی شد در مقابل پیشروی نیروهای پروسی به سمت پایتخت موجی از وحشت معروف به قتل عامهای سپتامبر به راه افتاد جایی که اوباش به زندان ها حمله کردند و هزاران خائن و کشیش دهایی را اعدام کردند با این حال در میان هرج و مرج یک معجزه نظامی رخ داد در نبرد ولمی یک ارتش انقلابی بداها موفق شد پروسی ها رابا فریاد زنده باد ملت متوقف کند روز بعد از این پیروزی در 21 سپتامبر 1792 کنوانسیون ملی تازه انتخاب شده لغو سلطنت را اعلام کرد و اولین جمهوری فرانسه را اعلام نمود فرانسه دیگر پادشاه نداشت سرنوشت ملت اکنون در دست دولتی بود که بین شکوه نظامی و پرتگاه افراطگرایی سیاسی حرکت میکرد لایق کنید سابسکرائب کنید و به اشتراک بگذارید با اعلام رسمی جمهوری و تبدیل شدن تخت سلطنت فرانسو به قطعات خرد شده کنوانسیون ملی با خاردارترین و خطرناکترین معضل وجود خود روبرو شد با مردی کو زمانی تجسم دولت با حق الهی بود چه کنیم پادشاه سابق که از القاب کلاهگیس های پودری و عرفان سلطنتیاش محروم شده بود اکنون صرف شهروند لوی کاپت بود با این حال حضور صرف او در یک سلول در برج معبد یک بمب ساعتی بود محاکم های کے علیہ او آغاز شد یک فرایند قضائی عادی بر اساس قوانین از پیش موجود نبود بلکہ دراصل یک بحث ایدئولوژیک وحشیانو در مورد ماهیت حاکمیت و حق یک ملت برای قطع ارتباط با گذشته خود بود در حالی که میانهروها جیروندنها میترسیدند که مرگ پادشاه
یک جنگ غیر قابل کنترل را بهره اندازد و ترجیح میدادند تبعید یا همپرسی. جناح جاکوبنها حاضر به مذاکره نبود. به رهبری ماکسیمیلیان روبسپیر، وکیل سرد و فصیح و ستوان جوان او لویدو سن جوست متعصب رادیکال ها یک منطق سیاسی ویرانگر را تحمیل کردند کے دفاع را بدون هیچ استدلالی باقی گذاشت. سن جوست با تنها 25 سال سن سخنرانیای اراد کرد که خون حاضران را یخزد و اظهار داشت که نمیتوان بیگناه سلطنت کرد و پادشاه یک شهروند نیست بلکه یک دشمن خارجی آزادی است. روبسپیر ایده را با جملهای تکمیل کرد که به حکم اعدام سلطنت تبدیل شد. لوی باید بمیرد تا میهن زندگی کند. مسئله این نبود که آیا آن مرد خوب بود یا بد، بلکه این بود که آیا جمهوری میتوانست با سایه یک فرمانروا همزیستی کند. پس از یک رأیگیری پرتنش که در آن برخی از نمایندگان تحت تهدید نیز های جمعیت رأی دادند. لوی شانزد هم به مجازات اعدام به دلیل خیانت و توطیه علیه آزادی عمومی محکوم شد. در 21 ژانویه 1709 تاریخ اروپا مسیر خود را تغییر داد. در یک صبح خاکستری و سرد لوی شانزد هم به میدان انقلاب اسکورت شد. در آنجا در مقابل 14 ساکتی از هزاران نفر تیغ فولادی سنگین گیوتین با ضربهای خشک سقوط کرد و سر آخرین پادشاه مطلق فرانسه را از بدنش جدا کرد. برای اولین بار در تاریخ 1000 سالوں کا شور بدن یک پادشاه کہتا کمی قبل به عنوان یک موجود مقدس مستقیما مرتبط با خدا در نظر گرفت و میشد. با همان سردی هر جنایتکار عادی رفتار شد. جلاد سرخونین را بالا برد تا مردم آن را ببینند و پیامی از چالش مطلق و ترسناک به هم و دربارهای سلطنتی اروپا فرستاد. دنیای قدیم مردو بود و راه بازگشتی نبود. اعدام لوی شانزد هم صلح نیاورد بلکه به عنوان یک کاتالیزور برای خشونت بی سابقهای عمل کرد که فرانسه را از درون و بیرون به آتش کشید. در سطح بین المللی خبر سر بریدن پادشاه موجی از شوق ایجاد کرد که سلطنت های همسایه را بهشتزده کرد که در کشتن پادشاه یک حمله مستقیم علیه نظم طبیعی جهان دیدند. بریتانیای کبیر، اسپانیا، هلند و اتریش به پروس پیوستند تا اولین ائتلاف را تشکیل دهند. یک محاصره نظامی که برای درهم شکستن جمهوری قبل از اینکه ویروس انقلابی بقیه قاره را آلوده کند طراحی شده بود. در همین حال در جبهه و داخلی کشور در حال فروپاشی بود. در مواجهه با این بحران کامل جایی که جمهوری توسط ارتشای خارجی در مرزهای خود و شورشیان داخلی در استانهای خود تهدید میشد، کنوانسیون یک اقدام اضطراری گرفت که تاریخ را تغییر داد. ایجاد کمیته نجات عمومی این ارگان که در ابتدا زنا و سپس 12 مرد تشکیل شده بود. اختیارات اجرایی تقریبا نامحدودی برای تصمیم گیری سریع در زمان جنگ دریافت کرد. هدف پاکی سازی ملت از هر گونه اثر زد انقلاب، چه واقعی، چه بالقوه و چه صرفا خیالی بود. جان پلمارا روزنامه هنگار از صفحات روزنامه‌هاش فریاد میزد آزادی باید با خشونت برقرار شد و حذف فیزیکی قاینان را توجیه میکرد. کل کشور در یک مارپیچ پارانویای دولتی فرو رفت که در آن همسایه ها یک دیگر رالو میدادند و شق به فقدان مدنیت برای پایان دادن به دادگاه انقلابی کافی بود. مکانیسم اصلی این دور قانون مزنونین بود که اجازه میداد هر فردی بر اساس رفتار روابط یا کلمات دستگیر شد. گیوتین که بتانو تیغ ملی نامیده میشد به تماشای روزانو پاریس تبدیل شد. ملکه ماری آنتوانت یکی از اولین کسانی بود که به سمت چوبه دار رفت و پس از او هزاران اشراف روحانی و در نهایت خود انقلابیون میانهرو جیروندنها که سالها پیش این روند را آغاز کرده بودند. امت رور محدود به اعدامها نبود. این یک تحول فرهنگی رادیکال بود. مسیحیت ممنوع شد، کلیساها بسته شدند و یک تقویم جدید معرفی شد که یکشنبه و نامهای قدیسان را حذف میکرد و آنها را با اصطلاحات مبتنی بر طبیعت و کشاورزی جایگزین میکرد مانند برومر یا ترومیدور. اوج این جنون در سال 1794 فرا رسید، زمانی که روبسپیر قانون 22 پر ریال را وضع کرد که حق دفاع و شهادت را در محاکمات انقلابی حذف کرد. عدالت به انتخابی بین تبریئه یا مرگ تقلیل یافت. در این فضا روبسپیر فاسد نشدنی شروع به پاکسازی حتی نزدیکترین متحدان خود کرد. جرج جاگدانتون مردی که با سخنرانی خود فرانسه را نجات داده بود هنگامی که پروسیها پشت دروازوها بودند.
به دلیل پیشنهاد توقف ترور وفرا رسیدن زمان بخشش به گیوتین فرستاده شد دانتون قبل از مرگ با دیدن خان و روبسپیر فریاد زد تو بهی زودی دنبالم خواهی آمد و پیشگوی او محقق شد فضای ترس در کنوانسیون غیر قابل تحمل شد نمایندگان میدانستند که هر یک از آنها میتوانند نفر بعدی در لیست سیاه کمیته باشند در 27 جوی 1794 نهم ترمیدور سقوط رخ داد روبسپیر در حالی که سعی در صحبت داشت قطع شد و پس از یک درگیری آشفتو که در آن فکش بر اثر شلیک گلوله از هم پاشید دستگیر شد روز بعد مردی که هزاران نفر را بهی مرگ فرستاده بود داروی خود را زیر تیغ گیوتین چشید با اعدام او ترور بزرگ بهی پایان رسید و فرانسه را خستو آسیب دیده از خون و با یک خلا قدرت باقی گذاشت که دیگر به دنبال آرمان شهر فضیلت نبود بلکه هو به دنبال ثبات و نظم بود چیزی که فقط یک مرد سوار بر اسب میتوانست فراهم کند پس از سقوط و اعدام روبسپیر در جوی 1794 فرانسه وارد مرحله های از خماری سیاسی عمیق شد که به واکنش ترمیدوری معروف است کشور خستو شده بود ترور بزرگ زخم های روانی و اجتماعی برجای گذاشته بود که دهها طول میکشید تلتیام یابند رهبران جدید کنوانسیون مردانی میان هروتر و اغلب عملگراتر یا حتی فاسد اجله کردند تا دستگاه سرکوب جاکوبنها را برچینند باشگاه های آنها بستو شد هزاران زندانی سیاسی آزاد شدند و کنترل قیمتها حذف شد که به طور متناقضی باعث طورم فزاینده های شد که به شدت به فقیرترین ها ضربه زد این دوره انتقام بود به اصطلاح ترور سفید شاهد بود که گروه های از اشراف جوان و بورجواها اعضای سابق رادیکال را در خیابان های پاریس و لیون تعقیب و به قتل رساندند بورجوازی که موتور اصلی انقلاب در سال 1789 بود سکان دولت را دوباره به دست گرفت در سال 1795 یک قانون اساسی جدید تدوین شد که نامیدانه به دنبال جلوگیری از تمرکز مجدد قدرت در دست یک نفر یا یک کمیتو کوچک بود دایرکتوار تأسیس شد یک سیستم حکومتی که در آن قدرت اجرایی بین 5 مدیر تقسیم شده بود و قوه مقننه به 2 مجلس تقسیم می شد شورای 500 و شورای سالخوردگان با این حال دایرکتوار به دلیل به اثباتی در بدو طولد آسیب دید در یک مبارزه و دائمی علیه 2 جبهه بود جاکوبنها که هم خواستند به رادیکالیسم اجتماعی بازگردند و سلطنت طلبان که از هرج و مرج برای تلاش برای بازگرداندن سلطنت بوربونها استفاده می کردند دایرکتوار برای بقا به ارتش وابستو شد هر بار که شورشی در خیابانها یا تهدیدی برای کوتا وجود داشت دولت جنرال ها را فرا میخواند تا نظم را با شلیک توپخانو بازگردانند در این سناریوی بحران دائمی بود که چهره یک افسر جوان کورسیکایی با شدتی کورکننده شروع به درخشش کرد ناپلیون بناپارت اولین لحظه بزرگ شکوه او در اکتبر 1795 رخ داد زمانی که او از کنوانسیون در برابر شورش سلطنت طلبان در پاریس با استفاده از بارش ساچمه دفاع کرد که شورشیان را متفرق کرد و او را به قهرمان روز تبدیل کرد از آنجا سعود او شهابی بود دایرکتوار که از جاه طلبی او میترسید اما به پیروزی های او نیاز داشت او را به لشکرکشی ایتالیا فرستاد جایی که ناپلیون به فرماندهی یک ارتش گرسنه و مجهز موفق شد نیروهای اتریشی را در مجموعهای از نبردهای درخشان شکست دهد ناپلیون فقط نبردها را نمیبرد روایت را میبرد او از غنایم جنگی برای پرداخت به سربازانش استفاده میکرد و گنجینها های هنری را به پاریس میں فرستاد و به نماد شقوه ملی تبدیل میشد در حالی که دایرکتوار در رسوائی های فساد و ورشکستگی غرق میشد در سال 1798 او یک لشکرکشی جاه طلبانه به مصر را برای قطع مسیرهای تجاری بریتانیا امتحان کرد و اگرچه ناوگان و توسط دریا سالار نلسون نابود شد اما این لشکرکشی در فرانسه به عنوان یک پیروزی فرهنگی و علمی ارائه شد در همین حال در اروپا دومین ائتلاف علیه فرانسه شکل گرفت و دایرکتوار به نظر میرسید که قادر به دفاع از مرزها نیست ملت برای یک تغییر آماده بود مردم دیگر برای آزادی برابری و برادری فریاد نمیزدند بلکه برای نظم امنیت و نان فریاد میزدند اوج این بخش با کوتای 18 برومر نهم نوامبر 1799 فرا میرسد با حمایت برادرش لوسیان و سیاستمداران هیلهگر مانند سیس
ناپلیون از مصر بازگشت وارد شورای 500 شد و پس از لحظه های تنشکی تقریبا توسط نمایندگان مورد حمله قرار گرفت نارنجک اندازانش سالن را تخلیق کردند دایرکتوار منحل شد و کنسولگری تأسیس شد با ناپلیون به عنوان کنسول اول در 30 سالگی افسری که به عنوان یک غریبه در فرانسه شروع کرده بود اکنون قدرتمندترین مرد کشور بود انقلاب فرانسه که برای پایان دادن به استبداد متولد شده بود با تحویل کلیدهای دولت به جنرالی پایان یافت که وعده نجات دستاوردهای انقلاب را تحت یک اقتدار آهنین میداد مسیر به سوی امپراتوری ترسیم شده بود و نقشه اروپا در آستانه باز ترسیم برای همیشه بود سقوط نهایی ناپلیون بناپارت در نبرد واترلو در سال 1815 به نظر میرسید که پایان موج انقلابی و بازگشت به نظم سلطنتی قدیمی و بازسازی را رقم میزند با این حال جهان دیگر همان نبود بذرهایی که بین سالهای 1789 و 1799 کاشته و شده بودند چنان ریشه های عمیقی دوانده بودند که هیچ پادشاهی هر چقدر هم که ادعای مطلق بودن میکرد نمیتوانست آنها را از بین ببرد انقلاب فرانسه یک رویداد محدود به یک دهه یا یک کشور نبود این بیگ بنگ مدرنیت سیاسی بود اولین و ملموسترین میراث آن قانون ناپلیون بود این مجموعه قانونی هرج و مرج قوانین فیودالی و آداب محلی را با یک سیستم واحد نوشته شده و قابل دسترس جایگزین کرد اصولی را که امروز ما آنها را اساسی میدانیم تأسیس کرد آزادی قرار داد لوگو امتیازات بر اساس طولد آزادی وجدان و حفاظت از مالکیت خصوصی ان قانون به پایه و اساس عدالت مدنی در تقریبا تمام اروپا و آمریکای لاتین تبدیل شد و نشان داد که قانون نه یک حوث پادشاه بلکه یک قرارداد بین شهروندان برابر است فراتر از قوانین انقلاب فرانسه مفهوم هویت جمعی را با اختراع ناسیونالیسم مدرن باز تعریف کرد قبل از سال 1789 ساکنان فرانسه خود را به عنوان رعایای یک پادشاه یا اعضای یک منطقه برتونها گاسکونها یا پروانسالیها میدیدند انقلاب به آنها آموخت که همه فرانسوی هستند اعضای یک ملت مستقل که با حقوق و وظایف مشترک متحد شدهاند این ایده که مردم منبع مشروعیت سیاسی هستند و حق تعیین سرنوشت دارند مانند آتش در بقیه جهان گسترش یافت این موتور محرک استقلالها در آمریکای لاتین بود جایی که رهبرانی مانند سیمون بولیوار که در روشنایی های روشنگری فرانسه آموزش دیده بودند ایده جمهوری خواهی را به آن بردند همچنین روحی های بود که انقلاب بردگان در هایتی را زنده کرد جایی که شیار برابری به آخرین نتایج خود رسید و نشان داد که حقوق بشر طبق تعریف جهانی هستند یا هیچ نیستند در حوزه زندگی روزمره انقلاب میراث هایی را برای ما به جا گذاشت که ما هر دقیقه روز بدون اینکه متوجه شویم از آنها استفاده میکنیم سیستم متریک اشاری یک خلقت انقلابی بود که برای پایان دادن به سردرگمی وزنها و اندازه های اربابی طراحی شده بود که تقلب را تسهیل میکرد و تجارت را دشوار می ساخت دانشمندان انقلاب به دنبال یک اندازه گیری جهانی مبتنی بر طبیعت بودند متر به عنوان کسری از نصف النهار زمین تا برای همه مردم و برای همه زمانها باشد همچنین تقسیم سیاسی بین چپ و تراست در چیدمان صندلی های مجمع ملی متولد شد طرفداران تغییر رادیکال در سمت چپ و مدافعان نظم سنتی در سمت راست حتی جدائی کلیسا و دولت مفهوم آموزش عمومی رایگان و ازدواج مدنی ستون هایی اس جامعه ما هستند که غسل تعمید خود را در مجامع خشون تامیز پاریس داشتند با این حال میراث انقلاب فرانسه نیز دارای یک چهر و تاریک است که به عنوان یک هشدار ابدی عمل میکند خطر تعصب ایدئولوژیک حکومت ترور و نهادینو شدن گیوتین نشان داد که چگونو یک جستجوی شریف برای عدالت میتواند به یک استبداد خونین تبدیل شد زمانی که اعتقاد بر این باشد که هدف هر وسیله های را توجیه میکند انقلاب به ما آموخت که دموکراسی فقط حکومت اکثریت نیست بلکه احترام به اقلیتها و وجود محدودیت های برای قدرت دولت نیز هست تنش بین آزادی که به نابرابری تمایل دارد و برابری که میتواند آزادی را تهدید کند همچنان بحث بزرگ دموکراسی های امروزی ما است در نهایت انقلاب فرانسو آزمایشگاهی بود که در آن هر آنچه امروز هستیم آزمایش شد حقوق بشر را به ما داد
امہ ہمچنین وحشتہائے جنگ تمام عیار و سرکوب سیاسی رابہی ما نشان داد علم مدرن و مدیریت کارآمد رابہی ما داد امہ ہمچنین بہی ما نشان داد کہ چگونہ یک رہبر کارزماتیک میتواند یک جمہوری رابہی یک امپراتوری تبدیل کند امروز ہر بار کا یک شہروند از حاکمان خود شفافیت میں خواہد ہر بار کا یک زن خواستار حقوق برابر میں شود یا ہر بار کا یک مردم علیہ بی عدالتی قیام میکنند پجواک تبلہائے سال ہزار و ہفتسد و ہشتاد ونہ ہمچنان تنین انداز است انقلاب فرانسہ بہی پایان نرسیدہ است این یک فرایند مستمر است کہ ہر بار کہ بہی یاد میں آورین قدرت نہ متعلق بہ کسانی است کہ بہ دلیل حق خون یا پول بالا ہستند بلکہ متعلق بہی کسانی است کہ بہ دلیل حق انسانیت پائین ہستند دوبارہ شروع میشود لائق کنید سبسکرائب کنید و بہ اشتراک بگزارید تا دفعہ بعد